به نام خدا با درود و مهر. رایا کاکاوند هستم، کارشناس علوم رفتارشناسی انسانی و آسیب‌های اجتماعی. همچنان افتخار میزبانی شما رو در کانال سیاه سفید خاکستری دارم. ما اینجا به صورت منظم یک روز در میون برای شما ویدیو آپلود میکنیم. امیدوار هستم که تمامی ویدیوها رو پشت هم ببینید تا اینکه مطلب اصلی از دستتون خارج نشه و از اینکه ما رو همراهی میکنید از شما سپاسگزارم. خب در ادامه صحبت‌های اپیزود قبل داشتیم راجع به آدم‌ها و انتخاباتشون صحبت می‌کردیم. معمولاً دخترها جذب پسرهای شیطون میشن و پسرها جذب دخترهای شیطون. طبیعتاً وقتی که ما وارد این نوع رابطه میشیم باید انتظار هر گونه رفتاری رو داشته باشیم، اینکه ما رو پس بزنن، اینکه از ما سوء استفاده بکنن و اینکه همون نتیجه‌ای رو بگیریم که نفرات قبلی ارتباطات اونها داشتن. خب وقتی که ما آگاهانه وارد یک ارتباط با همچین آدم‌هایی میشیم انتظار نتیجه متفاوتی رو نباید داشته باشیم. اینها آدم‌هایی هستن که کارنامه‌شون کاملا مشخصه و بر اساس اون نتیجه گیری ها ما تصمیم میگیریم که با این آدم‌ها وارد ارتباط بشیم. خب وقتی که ما با یک آدم اینچنینی ارتباط میگیریم طبیعتاً اون آدم دور و برش اینوایت ها و دعوت های بسیار زیادی وجود داره و آدم های زیادی جذب اون آدم ها میشن. خب طبیعتاً ما باید چی کار بکنیم که آدم خاصتری باشیم که مورد انتخاب واقع بشیم و یا اینکه ماندگار بشیم. خب طبیعتاً باید از خودگذشتگی خیلی بیشتری رو نشون بدیم، صبوری بیشتری رو نشون بدیم، امتیازات بیشتر و ویژه‌ای رو قائل بشیم و در نهایت هر آن چیزی که اونها میخوان رو براشون برآورده بکنیم تا در کنار ما باشن. وقتی که ما با یک دختر شیطون طرف میشیم طبیعتاً بر اساس اون زیبایی ها و اشوه‌گری هایی که داره، بر اساس اون زیبایی ها و جذابیت های بصری که داره فرماندهی این رابطه رو در دست میگیره و شما رو وادار میکنه که هر آن چیزی رو که میخواد براش به آنی فراهم بکنید. پس طبیعتاً اگر شما به عنوان یک انسان متأهل یا انسانی که در یک رابطه جدی با دختری هستش جذب و مجذوب این آدم ها میشید، باید این رو در نظر بگیرید که طبیعتاً وقتی که فرماندهی دست اونهاست هر کاری که بخوان انجام میدن و شما رو به هر سمتی که میخوان میکشونن و تا جایی که براشون امتیاز داشته باشید و اون چیزی رو که میخوان رو براشون فراهم بکنید شما رو در کنار خودشون قرار میدن و نگه میدارن و وقتی که ببینن دیگه شما براشون اون هزینه‌ای که باید انجام بدید رو انجام نمیدید شما رو به راحتی کنار میذارن، چون اصول اخلاقیشون بر این هستش که آدم‌ها رو به عنوان یک آبربانک میبینن، آدم‌هایی رو در کنار خودشون میپذیرن که براشون هزینه بکنن، بهشون رسیدگی بکنن و کمترین چیزی رو در قبال آن چیزی که از شما میگیرن به شما میدن. خب طبیعتاً این دسته از دخترها متاسفانه در جامعه امروز ما بسیار زیاد شده. آدم‌هایی که بر اساس اون زیبایی که عرض کردم سعی میکنن آدم‌ها رو فریفته خودشون بکنن، به سمت خودشون جذب بکنن، مدتی از امتیازات اون آدم استفاده و بهره ببرن و در نهایت وقتی که ببینن که شما دیگه بیشتر از اون چیزی که مد نظرشون هست براشون آورده ندارید شما رو به راحتی کنار میذارن، چون سیستم اخلاقیشون عاطفه محور نیست، منفعت محوره. خب برعکس این هم وجود داره. وقتی که یک پسر از جذابیت‌های خیلی خاصی برخوردار میشه یا موقعیت اجتماعی و مالی ویژه، طبیعتاً دخترهای خیلی زیادی رو به سمت خودش جذب میکنه تا دخترها هم از اون امکانات بتونن بهره مند بشن. اما این رو باید در نظر بگیرید که این گونه پسرها معمولاً افرادی هستند که وقتی که با یک دختری که از نظر موقعیت اجتماعی و مالی در سطح پایینی قرار داره خیلی برخورد عادلانه و منصفانه‌ای ندارن. دائما اونها رو تحقیر میکنن، دائما اونها رو کنترل میکنن، دائما برای هر چیزی سعی میکنن که با اونها درگیر بشن و معمولا اینجور پسرها به واسطه شرایطی که تا امروز داشتن از نظر اخلاقی به یک جایگاه خودخواهانه‌ای رسیدن
که تصور میکنن که همه چیز اونها درسته و همه چیز دیگران اشتباهه و بر اساس این خصلت سعی میکنن که دائما شما رو مورد سرزنش قرار بدن برای اینکه جایگاه خودشون رو حفظ بکنن. وقتی که ما با یک آدمی که از نظر مالی یا از نظر موقعیت اجتماعی در سطح بهتر و بالاتری قرار داره برخورد میکنیم، طبیعتاً به اون آدم احترام بیشتری میذاریم. ناخواسته است. طبیعتاً همه ما اگر در شرایطی قرار بگیریم که دو انسان در کنار هم باشن، به آدمی که از نظر مالی متمولتره یا از نظر تحصیلاتی در مدارج بالایی قرار داره بیشتر احترام میذاریم، بیشتر توجه میکنیم و این باعث میشه که اون آدم ها بعد از مدتی این امر برشون مشتبه بشه که ما کاملترین آدم ها هستیم و هر آن چیزی که ما میگیم درسته. وقتی که شما با یک پسر یا یک مردی که در چنین شرایط مالی و اقتصادی و اجتماعی قرار داره برخورد میکنید، طبیعتاً اون آدم قبل از شما هزاران آدم بودن که اون رو به اصطلاح باد کردن، هندونه زیر بغلشون گذاشتن و اونها رو مورد توجه و احترام کاذب قرار دادن. اونها هم متوهم میشن که پس ما یک انسان ویژه هستیم، از یک ژن خوب برخورداریم و هر آن چیزی که ما میگیم درسته. خب این دیگه در خصلت ذاتی اونها ریشه میدونه و باعث میشه که یک انسان خودخواه، مغرور و کنترلگر باشه. پس طبیعتاً وقتی که شما با این دست از آدم‌ها در ارتباط قرار میگیرید، ممکنه برای هر کار کوچک و بی‌ارزشی که برای شما انجام میدن در رابطه بسیار منت سرتون میذارن، بسیار سرزنشتون میکنن، مبالغی رو که براتون هزینه میکنن عددها رو دائما برای شما تکرار میکنن و به شما این حس بی‌ارزش بودن رو میدن. اما این رو باید در نظر بگیریم که هر انسانی با توجه به هر شرایطی که داره و در هر جایگاه بالا یا پایین اجتماعی که هست یک انسانه. احترام داره، غرور داره، شخصیت داره، احساس و عواطف داره و قلبی داره که ممکنه شکننده باشه. پس وقتی که یک دختر در کنار یک پسر آنچنانی قرار میگیره، اون پسر باید بدونه که قبل از هر چیزی با یک انسان طرفه. پس نمیتونه هر اونجوری که دوست داره اون رو بچرخونه، کنترل بکنه، محدود بکنه و یا سرکوف بزنه و سرزنشش بکنه. این تحقیر کردن ها هیچ چیزی رو جز این که حس انزجار برای اون دختر به وجود بیاره نخواهد داشت. خب ببینید، یک انسان، مخصوصا دختر، یک زن، کسایی که از نظر روحی نسبت به مردها بسیار حساستر هستند، ولی از نظر قوای فکری به نظر من زنها انسانهای قوی هستند. این رو باید در نظر بگیریم که با توجه به هر شرایط اجتماعی که درش هستن برای شما دارن تمام وجودشون رو میگذارن. پس اگر شما برای یک رابطه هزینه میکنید، طبیعتاً هیچ منتی به سر اون دختر نیست، چون اون دختر داره زمانش رو برای شما میذاره، تمام وجودش رو در اختیار شما میذاره، جوونی و انرژیش رو برای شما صرف میکنه، از زیباییش داره برای شما هزینه میکنه و طبیعتاً عمری که هرگز بر نمیگرده. خب پس شما هیچ منتی رو روی سر اون دختر ندارید. پس باید ممنون اون دختر خانم هم باشید که با توجه به تمام روحیات و اخلاقیات خودپسندانه شما همچنان در کنار شما هست. این دخترها هم سعی میکنن به نوعی دیگه و به شکل دیگه‌ای کنترلگری های خودشون رو داشته باشن برای حفظ رابطه، برای بهره‌مند بودن از امکانات و برای در کنار شما بودن. خب مطمئناً از نظر عاطفی هم با شما درگیر هستن که میتونن همه چیزشون رو در اختیار شما قرار بدن. اما گاهی وقتا با کنترلگری ها و حساسیت های بیمورد کاری میکنن که اون پسر سعی بکنه که از اون رابطه پرتنش خارج بشه و به اصطلاح معروف میگه که من اگر دارم هزینه میکنم میتونم این رو وان نایت انجام بدم، هر دختری رو که دوست دارم برای مدت کوتاهی وارد رابطه خودم بکنم و بعدش هم هیچ مسئولیتی رو قبول نکنم،
آرامش فکری خودم رو داشته باشم و از این جور نوع گرفتاری ها دیگه نداشته باشم. خب تعدد روابط ممکنه منجر به خیلی از آسیب های جسمی و روحی و روانی هم بشه، اما در اون لحظه اون پسر به این بیشتر فکر میکنه که من برای لذت بردن وارد یک رابطه میشم، پس دختری نباید بیاد و من رو کنترل بکنه. چرا؟ چون من خودم یک انسان کنترلگر هستم. اون دختر به واسطه اینکه شرایطش رو در اون رابطه مستحکم بکنه، اون هم به تمامی روابطی که اون پسر داره گیر میده، حساس میشه، پرسجو میکنه و به جر و بحث میکشونتش. خب گاهی این پسرها هم از این چالش ها لذت میبرن. یعنی این دسته از افراد آدم هایی هستن که از آرامش لذتی نمیبرن و همیشه دنبال این هستن که با طرف مقابلشون درگیری های روحی و روانی داشته باشن و از این نوع رابطه لذت میبرن. یعنی طبیعتا هیچ گونه آرامشی رو دوست ندارن و اینکه چالش داشته باشن براشون لذت بخشه و سعی میکنن این چالش رو همیشه در اطراف خودشون داشته باشن، یکی دو نفر رو در کنار خودشون داشته باشن تا بتونن به آرامش و لذت درونی خودشون با نوع متفاوتی از تعریف آرامش برسن. خب وقتی که اینجور آدم ها در کنار ما و رابطه ما قرار میگیرن، بعد از مدتی ما رو هم مسموم میکنن و ما رو شبیه خودشون میکنن. پس ما هم دنبال این نیستیم که یک انسان چالشگر جدیدی رو به این جامعه‌ای که سراسر پر از مسائل و مشکلات هست اضافه بکنیم. چرا؟ چون تمام این آدم ها در فردای سرزمین من باید انسان های سازنده‌ای باشند که در آرامش و لذت و شادی زندگی کرده باشند، نه انسان‌های افسرده دارای تروماهای وحشتناک. وقتی که یک دختر یا یک خانم از یک رابطه جدا میشه و متارکه میکنه، طبیعتاً در حساس‌ترین نوع حالت دفاعی خودش قرار داره. وقتی این دختر خانم ها یا زن ها از اون رابطه جدا میشن و متارکه میکنن، در ضعیفترین حالت دفاعی خودشون قرار دارن. معمولا دچار افسردگی و سرخوردگی هستند و خطرات بسیار زیادی برای این دسته آدم ها وجود داره و بسیار آسیب پذیر هستند. خب همیشه هم در اطراف ما آدم های سوء استفاده‌گری وجود دارند که وقتی میبینن شما در این شرایط و موقعیت قرار دارید، سعی میکنن که خودشون رو به شما نزدیک بکنن و سبب آرامش و دلجویی شما باشن. اما مطمئناً خیلی ها برای سوء استفاده به شما نزدیک میشن. شما در این حالت هیچ گارد خاصی رو نسبت به نفر جدید رابطتون ندارید و اگر در رابطه گذشته آسیب‌ها و تروماهای زیادی رو تجربه کرده باشید، طبیعتاً با یک سری از مسائل عاطفی که باهاش برخورد میکنید، توجهی که دریافت نکردید رو دریافت بکنید، از کلمات پرمهر استفاده بشه و گوش شما به این نوازش عادت بکنه، طبیعتاً وامیدید و وارد یک رابطه میشید که ممکنه از نفر قبلی برای رابطه شما آدم سمی‌تری باشه. پس باید بدونید که اگر شما به برکاپ رسیدید یا به جدایی رسیدید، باید یک فاصله ای رو بین رابطه گذشته‌تون و شروع یک رابطه جدید در نظر بگیرید تا از نظر روحی و روانی به یک شرایط استاندارد برسید، ثبات داشته باشید و با آگاهی بیشتر بتونید یک نفر دیگه رو پذیرا باشید و وارد رابطه باهاش بشید. پس این رو باید بدونید که اگر آدم ها بلافاصله بعد از اینکه شما رابطتون رو قطع میکنید میان به شما نزدیک میشن و سعی میکنن که اون خلأ عاطفی رو براتون پر بکنن، مطمئن باشید با توجه به ضعفی که دارید از نظر روحی، اون آدم هم میتونه لطمات بیشتری رو به جسم و روح و روان شما وارد بکنه. پس باید دقت بکنیم که در چه شرایطی با چه آدم هایی سر و کار داریم. سعی بکنیم انتخابات درست داشته باشیم. به واسطه اینکه خیلی از آدم ها بر اساس ظواهر و لایف استایلی که دارن معلومه که چه نوع رفتاری دارن، چه نوع نگرشی دارن و در نهایت رابطه قرار با این آدم ها به کجا برسید. وقتی که شما با پسرها و دخترهای شیطون وارد رابطه میشید، پس این رو باید بدونید که هر لحظه ممکنه شما رو کنار بذارن
و یک جایگزین براتون داشته باشن. اما در مورد دخترهای بد، قضاوت بدی راجع به کسی نمی کنم. کلیاتی هستش که متاسفانه در جامعه ما امروزه در اطراف خودمون می بینیم. این دخترها هم سلطه‌جو هستند، آدم‌های سوء استفاده‌گری هستند. سعی می‌کنن از ظواهر زیبایی که دارن در صدد این بر بیان که شما رو فریفته خودشون بکنن و از شما امتیازات بسیار زیادی رو بگیرن. معمولاً اینجور دخترها وقتی که با شما وارد رابطه میشن بلا فاصله شروع میکنن و اون اعلان خطرها رو به شما میدن. ولی خب از اونجایی که مردها با چشم عاشق میشن و خانمها با گوش، اون مرد متاسفانه چشم و گوشش دیگه بسته میشه و همون چیزی رو که میبینه که دوست داره. خب اینها شروع میکنن به درخواستهای مالی کردن. اون هم نه به صورت مستقیم در ابتدا. یعنی اول از همه شروع میکنن احساسات شما رو درگیر کردن، حس ترحم شما رو برانگیخته میکنن، از مسائل و مشکلات مالی و خانوادگیشون برای شما میگن و شروع میکنن به این که من زندگی سختی داشتم، تجربیات سختری داشتم و اینکه الان شما فرشته نجات زندگی من هستی، از این موضوع خوشحالم. خب طبیعتاً وقتی که با شما به بیرون میرن، به سر قرار میرن، دقت بکنید از نوع سفارشی که میدن، از نوع چیزهایی که طلب میکنن، کاملا مشخصه که این آدم با چه هدفی داره با شما وارد رابطه میشه. یعنی کاملا اون رد فلگ ها رو به شما نشون میده. شما متوجه نیستید، اما اونها خیلی صادقانه دارن با شما رفتار میکنن و به شما اعلان خطر رو میدن. اما ما بر اساس آن چیزی که چشمانمون رو پر کرده دیگه چیز دیگه ای رو نمیبینیم. شروع میکنن به خریدهای متفاوت، اعلان چه چیزهایی رو لازم داریم، چه چیزهایی رو کم داریم، آیا این رو برای من میخری؟ با این سیستم شروع میشه و بعد از اون شروع میکنن به مطالبه وجوه نقد و در حقیقت مطالبات مالی که اینقدر برای فلان کارم نیاز دارم، برای فلان لباس، برای فلان آرایشگاه، برای مهمونی فلان و از این دست قبیل اتفاقات شروع میشه و شما رو ملزم میکنن که براشون هزینه بکنید. خب بعد از مدتی میان خرج زندگیشون رو هم گردن شما میندازن. یعنی میگن خب من الان مشغول ایکس کار هستم و اگر تو دوست داشته باشی که من دیگه فقط برای تو باشم و قرار نیستش که کاری رو انجام بدم و بیشتر وقتم رو برای تو بگذارم، ایکس تومن در ماه رو لازم دارم که هزینه هام رو کاور بکنه. خب پس اونها هم بلا فاصله خودشون رو سعی میکنن به شما نشون بدن و این اعلان خطر رو بهتون بدن. ولی خب اگر انسان هوشیار و آگاهی باشید، مطمئن باشید که مجموعه این گونه رفتارها اتفاق خیلی جالبی رو در پس خودش نخواهد داشت. پس باید بدونیم که داریم با چه دختر و یا چه پسری وارد رابطه میشیم، از این اعلان خطرها درس بگیریم، دریافتشون بکنیم و یک تصمیم درستی برای زندگیمون بگیریم. همونطور که ابتدای ویدیو هم عرض کردم، ما یک روز در میون به صورت منظم ویدیوهای جدید رو براتون آپلود میکنیم. امیدوارم که از اونها لذت ببرید. اگر اونها رو دوست داشتید با عزیزانتون به اشتراک بگذارید و با لایک و کامنت هم از پیج خودتون حمایت بکنید. من آیدی تلگرامم هم در پایین همین ویدیو براتون میگذارم. اگر مایل به دریافت مشاوره هستید به آیدی تلگرام من پیام بدید. در حد بضاعت در خدمتتون هستم و پاسخگوی سوالاتتون. براتون بهترین ها رو آرزو میکنم. شاد و پاینده و پیروز باشید.